من ویژوال استودیو کد که باز کردم، حالا فکر کنم ولکامش باشه یا نباشه، اصلا مهم نیست. میام اینجا فایل یا هر قسمتی که تو ویندوز دارید و نیو تکست فایل و اینجا رو آن تایتل میخورید و کافی میبینم سیوش کنم. من رو دسکتاپ میزنم، اسمش رو حتما بذارید index.html. این ایندکسه برای خیلی از سرورها و خیلی از پروژه ها یه کلمه ریزرو شده و معنا داره، یعنی حالا بعداً اینا دلیلش متوجه میشه چرا ما ایندکس میذاریم. حالا index.html doc یا ASP یا PHP یا هر چیزی میتونه باشه. این پسانه .html هم که نوع فایلتون رو مشخص میکنه. اینو حالا ما خیلی سامپل میذاریم. فایل من اینجا رو دسکتاپ هم سیو کردم و اینجا میام، حالا یه واسه چیزام میبندم، ویژوال استودیو کدام یه بار میام اوپن ویت کروم میکنم. در واقع اگه نکنید اسم فایل html.index، یه بارم میام اوپن ویت ویژوال استودیو کدام میکنم. چه اتفاقی اینجا میفته؟ اینجا من میتونم کدش رو با این ادیتورم ادیت کنم. بروزر یا همون گوگل کروم در واقع برنامه‌ای که کد HTML من رو رندر میکنه، یعنی کد رو تبدیل به تصویرهای نمایشگر انسان میکنه. الان میخوام یه کد ابتدایی و خیلی ساده HTML رو براتون اینجا بذارم و با هم ببینیم. من اینجا کد پیست میکنم، از قبل داشتم و حالا میام دونه دونه اینا رو بهتون توضیح میدم که اینا چی ان و چی کار میکنن این داستان. من اینو واقعا سیوش میکنم، حالا کنترل اس یا کامند اس و اینجا میام رفرش میکنم. این با این چه فرقی داره؟ اینجا کده، اینجا در واقع چیزی که رندر شده، چیزی که برای انسان و هیومن میاد پروسس میکنه. برنامه‌نویس کارش اینه که اینو ایجاد کنه و یوزری که مثلا میاد دیجیکالا خرید میکنه کارش اینو میاد میبینه. حالا ما بعد این تیک‌های لگومون رو خوب بچینیم تا بتونیم یوزر رو به بهترین شکل هدایت کنیم که بتونه از اون اپلیکیشن ما در واقع استفاده کنه و به اون هدفی که میخواد برسه.